موساد، سیستم امنیتی برون مرزی کشور اسرائیل، بدون تردید اولی یا دومی نباشد سومین سازمان قدرتمند امنیتی جهان است که از زمان تأسیس خود، یعنی بعد از جنگ جهانی دوم، خارق‌العاده ترین و شگفت انگیزترین عملیات‌های امنیتی و نظامی جهان را رقم زده است. کافی است نگاهی به تاریخ معاصر داشته باشیم. در مقابل سیستم امنیتی جمهوری اسلامی، اطلاعات سپاه، وزارت اطلاعات و دهها سازمان موازی دیگر که حتی در حفاظت از مشخصات مأموران خود نیز عاجز و ناتوان هستند. هدف سیاسی و امنیتی جمهوری اسلامی در موشک پرانی احمقانش به خاک کشور اسرائیل و مشخصاً به ساختمان اداری موساد که برخلاف ادعای خودشان هیچ موفقیتی هم به همراه نداشت چه بود؟ در فرهنگ ایران لات و جاهل دو معنی متفاوت دارد. لات به کسی گفته می شود که سبب امنیت محله و کوچه می شود و مرام و مسلک دارد، هرچند که در کارهای امنیتی مرام و مسلک معنی ندارد. اما جاهل ها کسانی هستند که نه تنها سبب عدم امنیت می شوند، بلکه برای محله و منطقه ایجاد مشکل و ناامنی می کنند و نقشی بیمارگونه و مضر دارند. اگر مثالی بخواهم بزنم، به باور من موساد لات منطقه است و سیستم امنیتی جمهوری اسلامی آن جاهلی که سبب عدم امنیت و ثبات در منطقه شده است. ملت شریف و ستمکش ایران، بدانید و آگاه باشید نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. رضا، تصور میکنید هدف جمهوری اسلامی واسه این که خواسته به ساختمان موساد حمله بکنه که حمله ناموفق هم بوده، اون شک‌ها عملاً خب خیلی هم تحقیر کردن، گفتن که آب گرم کن بوده، آب گرم کن فرستاده، چرا خواسته به ساختمان اداری موساد حمله بکنه؟ دلیلش از دو منظر من میتونم بررسی کنم. بحث اول اون اعتباری است که موساد داره به عنوان یک نهاد امنیتی. شما حتی در کشورهای غربی هم که بررسی بکنید، یک مقدارش هم در رسانه ها و در این فیلم های سینمایی هم دیده میشه که همیشه کسی که از موساد میاد اون کسیه که خیلی کارش درسته از حیث اطلاعاتی. این اعتباری که موساد داره خب در همه جای دنیا پذیرفته شده است. این رو هم همیشه جمهوری اسلامی روش مانور داده نسبت به اینی که ما با موساد در حال مبارزه ایم و گاهی وقتا هم خب جاسوسایی رو، افرادی رو حداقل گفته که بازداشت کردیم، ادعا کرده که اینا موساد بودن. یک جنبش اینه، اعتبار موساد. اگه اینا بگن ما موساد رو زدیم به عنوان یکی از قوی‌ترین سازمان‌های امنیتی، خب یه مقدار حیثیت جلب میکنن. مسئله دومم بحث اینه که در چند هفته اخیر به طور مرتب اینها ضربات سهمگین امنیتی اطلاعاتی خوردن از جانب اسرائیل و خب طبیعتاً مدیریت بسیاری از این پروژه ها هم توسط موساد داشته انجام می شده. هنیه رو در تهران، در قلب تهران، با حد اکثر حفاظت امنیتی خب کشتن به اون شکل. حسن نصرالله همینطور در اون مقر حزب الله سالها تونسته بود مخفیانه اونجا زندگی کنه، از حالا احتمالاً عملیات‌های مختلفی جان به در برده بود، این دفعه به هلاکت رسید. مجموع این دو مورد به نظر من دلیل اینه که اینا انقدر تاکید میکنن که ما به موساد ضربه زدیم. جمهوری اسلامی در مرحله‌ای که به دلیل ضعفی که از خودش نشون داده، وعده صادق 1 و 2 هر دو بیشتر آبروریزی بوده، چون حتی یک ذره اگر اون هیمنه موشکی جمهوری اسلامی میتونست ترس به دل دیگران بیاندازه، وعده صادق 1 و 2 نشون داد که چقدر پوشالی است. الان تو مرحله دمیج کنترل رفته سیستم و مجبوره برای طرفداران خودش در کلیت محور مقاومت یک روایتی از پیروزی ارائه بکنه که بتونه اینها رو حفظ بکنه برای هفته‌ها و ماه‌های بسیار سختی که جمهوری اسلامی در پیش داره. رضا، تصور میکنی که جمهوری اسلامی رو رویا، چون وقتی ما میایم نگاه میکنیم میبینیم که به عنوان مثال مثلا در سریال‌های امنیتی که جمهوری اسلامی میسازه، خب مثل سریال گاندوی و دیگران، خب یه طورایی دوست داره که شبیه به موساد باشه، رفتاری مانند موساد داشته باشه، بگه ما به همه چیز نظارت داریم، حتی در موساد آدم داریم. ولی خب اون اتفاقات امنیتی که در کشور میفته با اون سریال‌های تخیلی که جمهوری اسلامی میسازه زمین تا آسمون فرق میکنه. تصور میکنین که جمهوری اسلامی و
سیستم امنیتیش رویای موساد شدن رو داره، یا اینکه نه میخواد بگه که من قدرت دارم و میتونم مقابل سومین سیستم امنیتی قدرتمند جهان بایستم؟ فقط اومدم بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایانه است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدن این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌هایی با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد. بخشی از جنگ ایدئولوژیک و آخر زمانی جمهوری اسلامی است. جمهوری اسلامی در یک جنگیه که یک طرفش موساد بوده و هر دفعه هم که با موساد گلاویز شده ضربه بسیار حقارتباری خورده. جمهوری اسلامی کلیت اون سازوکار امنیتی اطلاعاتی نظامیش به طور کلی هر دفعه افشا شده، بیشتر سیستم رو دچار خجالت کرده. الان اتاق جنگ سپاه پاسداران که دیروز منتشر شد، سلامی و چند تا سرد کرده دیگه سپاه نشستن یا ایستادن، خب فاجعه باره. یعنی شما هیچ کشوری و کمتر کشوری رو شما میتونید سراغ بگیرید که سران نظامیش با اون وضعیت حرف بزنن، اونجوری یک پروژه امنیتی اطلاعاتی نظامی بزرگ رو رهبری بکنن و کلیتش. این خجالت بار بودن رو من تأکید باید بکنم و هر چقدر تأکید بکنم به نظرم فاجعهش اون علنی نمیشه، واقعا در کلمات نمی گنجه. درگیری که اینها دارن با موساد درگیری تاریخی است و همیشه اینا سعی کردن به عنوان کسی که همیشه به عنوان سیستمی که بیشترین ضربه رو به اینها زده در طول دهه‌های اخیر نشون بدن که تونستن در مقابلش ارزندانی بکنن. من ارجاع میدم بینندگان و شنوندگان این برنامه رو به صحبتی که نتانیاهو کرد در کنگره آمریکا چند ماه پیش که رفته بود آمریکا. اونجا برگشت به نمایندگان آمریکا گفت این جنگی که ما الان وارد شدیم بعد از 7 اکتبر جنگ شماست و پیروزی ما پیروزی شما هم هست. حالا خطابش فقط نمایندگان آمریکا نبود، خطابش کل کشورهای غربی بود، کل ملت‌های غربی بود که جمهوری اسلامی و این محور مقاومت، کلیت این انقلاب اسلامی در حال جنگ با این نظم غربی و نظم دنیای آزاد. موساد یک عنصر اساسی بوده در این جنگی که اسرائیلی ها تونستن علیه جمهوری اسلامی تا الان پیش ببرن و چون بیشترین ضربه هم سیستم ازش خورده، طبیعتاً به قول شما این گندگویی ها رو هم خب هر روز سیستم میخواد بیشتر انجام بده که نشون بده که در این جنگ حداقل اگر حریف نمیشه اما میتونه تا یه حدی ضربه وارد بکنه، که عملا راستی آزمایی تمام ادعاهایی که جمهوری اسلامی کرده در زمینه ضربه دادن به اسرائیل، به موساد، بازداشت افراد وابسته به موساد، تا الان من ندیدم هیچ کدوم صحتش توسط ناظرین ثالث یا حداقل بعد در اثر زمان اسنادی منتشر بشه که ما ببینیم این اثبات شده. رضا خود نگاه کن، وقتی که ما به تاریخ نگاه می‌کنیم، همین تاریخ چند سال گذشته هم که بخوایم نگاه بکنیم، نمیخواد زیاد خیلی دور بریم، در همین 5-6 سال گذشته یا اینکه عقب‌تر، مثلا عملیات هایی که موساد انجام داده در خاک ایران، بازداشت و بازجویی ماموران امنیتی سیستم جمهوری اسلامی بوده در خاک خود کشور که بعد فیلمش رو منتشر کردن، آوردن اسناد هسته‌ای از ایران بوده که اسناد هسته‌ای رو آوردن، زدن فخریزاده، زدن هنیه و دیگران و ولی در مقابلش میبینیم که جمهوری اسلامی فقط مدعی شده، فقط در سریال‌هاش اومده
عرض اندام کرده که نمیدونم آره ما داخل موساد آدم داریم و فلان و بیسار. سیستم موساد بر اساس نفوذ کار میکنه. از بعد از جنگ جهانی دوم وقتی که تاریخچه تأسیس موساد رو نگاه میکنیم میبینیم که در حوزه نفوذ در جهان قدرت خیلی زیادی داشته. بخش عظیمی از اطلاعات و عملیات‌های خارق‌العاده‌ای رو که انجام داده بر اساس همین نفوذ انجام داده. جمهوری اسلامی چه نفوذی میتونه داشته باشه؟ ببین مثال‌های بسیار خوبی زدی. مثال‌هایی در مورد نوع نفوذ موساد در سیستم جمهوری اسلامی که اینم باید توجه کرد که این محصول دهه‌ها عملیات، پروژه، نفوذ، خرید آدم‌ها، انواع شگفت‌هایی که اینها دارن. بازجویی افراد در داخل سیستم، کسانی که اطلاعاتی هستند در داخل کشور، در ایران توسط موساد خودش شاهکار نفوذ و قدرت عملیاتی بود. حالا در کنارش مثال هم زدیم که هنیه رو تهران کشتن یا فخری‌زاده رو در تهران کشتن و خیلی افراد دیگر. در مقابل جمهوری اسلامی نفوذی که کرده مثالش رو شما دیروز دیدید. یک فلسطینی، 2 فلسطینی یا شهروندانی که هستن در نوار غزه یا در کرانه باختری یه اسلحه اینا بهش میدن، میتونه نفوذ پیدا کنه، بره داخل اسرائیل و اونجا شروع کنه به قتل عام. دلیلش اینه که اسرائیل یک دولت نرماله، یک دولت دموکراتیک و نرماله و صاحب یکی از قوی‌ترین سیستم‌های امنیتی است که بعضی از مثال‌های اقداماتش رو و عملکرد مفیدش رو برای اون کشور الان ما مطرح کردیم. از اون طرف جمهوری اسلامی یک دولت نرمال نیست، یک سیستم اشغالگره. از انقلاب اسلامی اومده و سازمان سپاه پاسداران هم یک سازمان تروریستی است. خب سازمان تروریستی برنامه‌ریزیش، مدیریتش هم عملیات تروریستی است. لذا اگر شما بخواید بیلان کاری ضرباتی که سپاه پاسداران به عنوان یک سازمان تروریستی به اسرائیل وارد کرده رو لیست بکنی، مجموعی از عملیات تروریستی رو میتونی نام ببری و خودشون هم ابایی ندارن، خودشون هم خجالت نمیکشن که اینو بگن. مثلا اینکه از طریق حزب الله در بوینس آیرس آرژانتین ساختمان یهودیان رو منفجر کردن. اینی که مثل همین اتفاق دیروز 2 آدم مسلح رو تونستن بفرستن تل آویو، اونجا شروع کنه به رگبار بستن مردم و مجموعه اقدامات، یا اتوبوس رو مثلا بمبگذاری کردن در اسرائیل. این کفه ترازو همیشه به سمت موساد قوی بوده و جمهوری اسلامی مثالهایی هم که میزنه همیشه مثالهایی که شرم‌آوره، چون عملیات تروریستی نه نفوذ اطلاعاتی. به عنوان سوال آخر آقا این نکته هم بگم سر بحث وعده صادق 1 و 2 هم که گفتید که وعده صادق 1 و 2 هم به باور من عملا خب نفوذ در شکل جدا از اطلاع رسانی که به امریکا کرده بودن، اصلا در جهان امروز وقتی بخواد کسی حمله موشکی بکنه اصلا نیاز به نفوذ هم دیگه وجود نداره با توجه به ماهوارهایی که وجود داره و اینجور چیزها. الان این حمله جمهوری اسلامی، سیستم امنیتی، سیستم نظامی، حالا هر چیزی که می‌خوایم اسمشو بذاریم، به ساختمانی که حالا گفتن می‌خواستیم موساد رو بزنیم و نزدیکش خورد و بنا به اخباری که منتشر شده گویا 500 متری یا 700 متریش اون آب گرم کن فرود اومده بوده و هیچ اتفاقی هم نیفتاده. چه پیام سیاسی، چه پیام استراتژیکی یا اینکه چه پیام نظامی داره در حالی که ما میدونیم اون ساختمون یک ساختمون عملا اداری تشریفاتی برای موساد، ساختمان اصلی موساد نیست که مثلا اگر این ساختمون خورده میشد پس موساد از بین میرفت و کلا کن فیکون میشد، یه ساختمان اداری دیگه. چه پیام سیاسی و چون داخل رفتار سیاسی هر کنشی، هر اکتی یک پیامی داره دیگه. الان این چه پیامی میتونه داشته باشه و چه پیامی داشته، چه تحقیری در نهایت واسه جمهوری اسلامی داشته؟ به تمام کشورهای منطقه نشون داد، تمام کشورهایی که نگران برنامه موشکی ایران بودن، برنامه موشکی که در درون ایران توسط جمهوری اسلامی داشت اجرا میشد، از اروپایی‌ها بگیر تا کشورهای منطقه خاورمیانه، نشون داد که برنامه موشکی جمهوری اسلامی بسیار پوشالی است. یعنی دقت نداره و ظرفیت حتی استفاده تاکتیکی هم نداره. چون جمهوری اسلامی فرض کن در یک درگیری با هر کشوری نیاز داره که از سامانه موشکیش استفاده بکنه به عنوان یک تاکتیک در پیشبرد جنگ. تمام اینها نشون داد که کاربرد تاکتیکی نمیشه ارزش داشت و ظرفیت استفاده بسیار محدودی داره و سیستم پدافند به راحتی میتونه همش رو ردیابی و سرنگون بکنه، سرعت پایینی داره، تعبیر آبگرم کنه از ظاهرش
و اون قطعاتی که الان ازش میبینیم رو دوستان روش گذاشتن، خودت هم ازش استفاده کردی که تعبیر درستی هم هست. لذا تنها کاربردی که الان همه فهمیدن این سیستم میتونه داشته باشه فقط به عنوان یک آتش پربار، مثلا اگر بخواد جمهوری اسلامی استفاده بکنه تعداد بسیار زیادی آتش رو مثلا بریزه به سمت یک کشور که خب کارایی نداره، فقط عملا یک ژست هست و همونطوری که همیشه همه اقدامات جمهوری اسلامی بوده برای راضی کردن اون پایگاه ایدئولوژیک خودش است و موضوعانش. لذا در شرایط فعلی پوشالی بودن هیمنه اقتدار جمهوری اسلامی در منطقه رو از بین برد و جمهوری اسلامی هم از این نظر خودش هم فهمیده، به نظر من همونطور که تو گزارش‌های مختلف سازمان انرژی بین‌المللی انرژی هم اومده، انرژی اتمی هم اومده، فاصله بسیار کم چند هفته‌ای الان جمهوری اسلامی داره به کلاهک هسته‌ای و به نظر من کشورهای منطقه الان در بیشترین حالت نگرانی در سالهای اخیر باید باشن، چون سیستمی که به این عجز رسیده و اینجوری حقیر شده و ناکارآمدی بزرگترین سرمایه‌گذاری نظامیش عیان شده، احتمالاً به سمت سریعترین راهکار خواهد رفت. همونجوری که اکثر دیکتاتورها در منطقه هم در یک دوره قصد داشتن، صدام حسین مثلا یک نمونهش بود، قذافی هم همینطور، میره به سمت اینکه مجهز کنه اینها رو به کلاهک هسته‌ای. اتفاقا سوال بعدی که می‌خواستم یعنی لابلای صحبتت این سوال واسم به وجود اومد که الان که قدرت نظامی یعنی قدرت موشکی نداره جمهوری اسلامی، 2 بار امتحان کرده، در این 2 بار هیچ گونه کاری نتونسته بکنه، فقط شعاف بوده، فقط این بوده که ما 300 تا موشک فرستادیم، 200 تا موشک فرستادیم. سری اول که اصلا خنده‌دار بود، خیلی ها در سوشال مدیا مسخره می‌کردن، میگفتن با موتور هوندا موشک ها رو فرستادن، یا اینکه نمیدونم اگر با تاکسی خطی میرفتن سریعتر بودن. این دفعه که برگشت گفت که آقا داخل 12 دقیقه موشک ها میرسن و باز هم دیدیم که هیچ اتفاقی نیفتاد. چقدر فکر می‌کنی الان که قدرت موشکی نداره بیشتر تلاش میکنه که به سمت قدرت هسته‌ای پیش بره؟ با منطق رفتار جمهوری اسلامی در دهه‌های اخیر احتمالش رو من بسیار بالا میدونم. حداقل بخش‌هایی در درون رژیم الان دیگه مطمئنن که تنها راه دوامشون اینه که اون مسیر گریز هسته‌ای رو هرچه سریعتر طی کنن. طبیعتاً اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها و بقیه کشورهای منطقه حساسیتشون رو افزایش میدن، مراقبت بیشتری میکنن و من فکر نمی کنم کشورهایی مثل اسرائیل یا حتی آمریکا یا بریتانیا که در منطقه حضور دارن اجازه بدن خیز هسته‌ای رو جمهوری اسلامی برداره. اما در اینکه جمهوری اسلامی این قصد رو خواهد کرد، به نظر من پرسشیه که اکثر تحلیلگرای جمهوری اسلامی و نظامی روش توافق دارن که چنین قصدی رو بخش از حاکمیت قطعا داشته و در این شرایط بیشتر هم خواهد داشت. سال آخری که ازت دارم، چون گفتم سال آخر ولی تو لابلای صحبت انقدر خوشگل و خوب صحبت می‌کنی که لابلای صحبتات هی سوال واسم به وجود میاد. بعد از حمله‌ای که جمهوری اسلامی به خاک کشور اسرائیل انجام داد برای بار دوم، خب حامیان جمهوری اسلامی به خاطر اینکه نمیدونم موشک‌ها رسیدن و سریع رسیدن شادی کردن، از مجریای تلویزیون تا فرماندهان سپاه کارهای احمقانه و بچگانه‌ای که شاید داخل فیلم‌های کمدی هم کارگردان‌ها و کمدین‌ها اون کارها رو انجام ندن، چون کمدی سخیف تعریف میشه، کمدی احمقانه به نوعی تعریف میشه. چقدر تصور میکنی که جهان اجازه بده که اینها به سمت اون قدم دوم که اون وضعیت هسته‌ای هست برسه و اصلا بخواد برسه، اصلا اسرائیل امکان رو میده؟ و چقدر تصور میکنی که این شادی سطحی که عوامل جمهوری اسلامی، فرماندهان سپاه، مجریای تلویزیونش، نمیدونم اون مزدورانی که داره، چقدر اون لبخنده میتونه رو لبشون دوام داشته باشه و کی به عزا تبدیل خواهد شد واسهشون؟ اون لبخنده کوتاه واقعا دوام نداره. اسرائیل نشون داده هر دفعه اراده کرده تونسته ضربات مرگباری به سران و سرکردگان محور مقاومت بزنه و جمهوری اسلامی با گام‌هایی که برمی‌داره برای افزایش تنش عملاً گستره این
خطر حذف شدن رو و ضربات مهم استراتژیک خوردن رو افزایش میده. اون رو من در شکی ندارم که اسرائیل پاسخی خواهد داد، پاسخیه که ما نمیتونیم پیش بینی کنیم. بر اساس رفتار قدیم اسرائیل میگم این رو من خودم نمیتونم پیش بینی کنم. اکثر پیش بینیام که الان میشه به نظر من اشتباه از آب در خواهد اومد، اما ضربات کاری به سیستم خواهد زد. از طرف دیگه دنیا رو که مثال زدی، دنیا 45 ساله که روش مماشات رو با این سیستم متاسفانه در پی گرفته. این رژیم در حال جنگ و گسترش انقلابش که از روز اول هم بوده. اتفاقا اشاره من به صحبت نتانیاهو در کنگره آمریکا برای همین بود که اون میخواست تلنگری به اون بزنه. البته اینو هم بگم اسرائیل هم بعد از 7 اکتبر پارسال متحول شد، وگرنه اسرائیل فقط استراتژیش و سیاستش بازدارندگی بود، ایجاد بازدارندگی بود. 7 اکتبر بود که این بازدارندگی رو یک تفسیر مجدد کرد و جز حذف کلیت محور مقاومت مسیری برای ایجاد بازدارندگی و ثبات امن برای کشور خودش ندید. اونجا بود که این تغییر روی کرد و داد، وگرنه قبلتر اگر فرصت داشت برای بعضی از این حذف و ضربه زدن‌ها ممکن استفاده نمی‌کرد که حداقل بوده موارد این چنینی. از 7 اکتبر خطاب به غرب و آمریکایی‌ها میگه که این جنگی که ما درش هستیم جنگ همه شماست، ما اگه پیروز بشیم همه شما پیروز بشید. و واقعا هم درسته، جنگی بین دو تمدن غرب که در این دنیای امروز زندگی میکنه در دموکراسی و کشورهای آزاد، و در مقابلش یک خلافت انقلاب اسلامی که جز به مرگ و کشتار و خشونت و گسترش این ایدئولوژی مرگبارش فکر نمیکنه. من امیدوارم کشورهای دیگه بیدار بشن، اما خب من احساس میکنم که اسرائیل حالاها در حداقل آینده کوتاه مدت نسبتاً تنها وارد این جنگ شده و خواهد ماند در این جنگ. زنده باد. صحبت پایانی چیزی داری؟ من یه نکته پایانی میخوام بگم در اینجا، اونم اینه که ما باید توجه داشته باشیم که جمهوری اسلامی دولت ایران نیست، منافع خودش رو پیگیری میکنه. دولت اسرائیل هم منافع خودش رو پیگیری میکنه. منافع ما بر حسب حالا اقتضای تاریخ، اتفاقاتی که افتاده و از حیث ژئوپلیتیک همراستا شده با اسرائیل. این رو باید مد نظر قرار بدیم. ما نیاز داریم به کسی که نمایندگی بکنه اون منافع ملی ایران رو در این جنگی که شروع شده و پیش هم خواهد رفت. من به عنوان حالا یک برادر کوچکتر، دوست کوچکتر، یا شهروند ایرانی از همه دوستان میخوام تقویت کنن موضع شاهزاده رضا پهلوی رو به عنوان کسی که وارث دولت ملی ایرانه و تا ما دولت ملی رو در تهران نداریم، ایشونه که میتونه در این جنگی که ایجاد شده و جمهوری اسلامی شروع کرده پیگیر منافع ما ملت ایران باشه و حاکمیت ملی ایران رو در هفته‌های پیش رو ازش دفاع بکنه و تثبیت بکنه. ممنونم ازت. زنده باد. نه فقط شاهزاده وارث بلکه پدر ملت ایران است به باور من، و در نهایت به باور، یعنی همونطور که در ابتدای برنامه هم گفتم، اگر بین لات و جاهل بخوایم نگاه بکنیم، جمهوری اسلامی و سیستم امنیتیش جاهلی بیش نیست، ایجاد ناامنی داره میکنه و کارهای تروریستی در منطقه و در جهان داره انجام میده. ملت شریف ایران، جنگ و جمهوری اسلامی از کشور عزیزمون ایران دور باد. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن میتونن پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن، از مجله تصویری سینما ریکس حمایت مالی بکنند. کسانی که بخوان از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن که در اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. و اما در پایان ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه جنگ زده. تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. ملت به زودی در ایران.
برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما وجود داره. 3 گزینه: شهروند پرسشگر، شهروند نگران و شهروند سیاسی. این پایین کنار دکمه سابسکرایب که دکمه جوین ممبرشیپ یا همون حق عضویت هست رو میتونید بزنید و عضو بشید و این گونه به بقای مجله تصویری سینما رکس که صدای شما ملی گرایان است کمک بکنید. اینطوری هم فرهنگ سازی کردیم که هزینه یک رسانه رو مردم باید پرداخت بکنن، نه کشورها و دولت‌هایی که به دنبال منافع خودشون هستن. هم سبب بقای مجله تصویری سینما رکس شدید. هیچ گونه اولویت هم نیست، یعنی این گونه نیست که بگم آقا یک سری امکانات دیگر در اختیار کسانی که این گزینه‌ها رو میزنن انجام میدم. نه، فقط بحث حمایتی است که مجله تصویری سینما رکس بتونه بقا پیدا بکنه. یه نکته هم داشت فراموشم میشد، نگو که بعدا این کارو انجام میدم، زمان زیادی ازت نمیگیره، همین الان این کارو انجام بده که بتونیم یک تعاملی داشته باشیم. من تلاش میکنم که برنامه‌های با کیفیت بسازم، به چشم، فکر و گوش شما احترام بذارم. شما هم تلاش بکنید که مجله تصویری سینما رکس که تنها سرمایه‌گذار شما هستید تداوم داشته باشه. من شغلی به غیر از روزنامه‌نگاری ندارم. فردا بعد از طلوع آفتاب این گربه دوباره شیر خواهد شد.